10 seconds, so it's pretty annoying to deal with. I think you need to maybe ban Lash, even though Liquid doesn't have IO in this one. It's available. الان اوکی ان با این درفت جلو ورود ماده. They need some AoE damage to control Slark. We've also seen like Quinn yesterday. ورود ماده چیه؟ یعنی تو این با این هیروها جلو ورود میخوان چیکار کنن؟ ضعیف نیست این ذره. دیسیبل برای ورود کم ندارن ولی خب سیو هم اینا دارن. که بی کی بی میخره میفته همشونو میزنه، هر تارگتی بخواد نزد میکنه الان با بی کی بی. بروده یعنی میگه قویه؟ آره با اینجوری هم که الان این بی کی بزنه بیافته رو لاین ماین. آره تازه آفلینر هم از رور هم روش زدی. به نظرم خیلی خطرناکه برود. بابا نمیدونم هنوز برود رو دست کم میگیرن. 33 داشت برود میزد، یه بی کی بی داشت، یه اکو سیبر، 4 تایی ریختن سره، 4 تایی لیترالی تک به 4. بی کی بی رو زد، مید لینر انمی رو کشت، راه رفت اومد تک به 4. خیلی دست کم بگیریش بد میزنه. اسلارکه که خوشحال میشه از اینکه مثلا واسه هیئت اتک تو اتک کنه باهاش، بعد بره دوباره پرشه دوباره بزنتش. فایت طولانی دوست داره. مچاپشو ندیدم با اسلاک ولی فکر نمی‌کنم اونقدر قوی باشه. بعد با مانکی میکردم کشیدن تکیز آنداینگ خیلی درفت لیکوید نظرم بهتره. مانکی جلو 20 مستر ولی 20 مستر لاین خوب کنترل میکنه. آنداینگه و گریه 20 مستر مانکی آنداینگه، مانکی آنداینگ گریهشون رو در میاره. آره پاک چمپ پاک چمپ پوریا حبیبی، پوریا حبیبی چه اسم آشنایی. حبیبی داداشم پوریا حبیبی 5 تا ساب گیفت. حبیبی فامیلی، پوریا حبیبی نه آره فامیلیش حبیبیه ولی خب ما میگیم پوریا حبیبی. حبیبی ویلکام تو، ویلکام تو کجا؟ بچه کجاست پوریا؟ بذار کامرا رو وا کنم بابا. این اموته خیلی باحاله. حبیبی اموت حبیبی داریم. آره دیگه شاید باورت نشه. آقا 5 تا ساب گیفت مبارکتون باشه، گوارای جونتون. بذار ببینم از بچه‌ها کسی ها میشناسن نه که ساب گرفتن قدیمی. سویک رونینو که من میشناسم. علی مشهدی هم یه ذره داداشمون مشکل اخلاقی داره ولی خب آنتالیا زندگی میکنم. به به داداش پرچم بالاست. خوش اومدی خوش اومدی. خود داداشم اولی ماه سابسکرایبره. خوش اومدی. تی جی اچ رو نمیدونم میشناسی یا نه. اونی که تی جی اچ آی آر آندرلاین 1 تی جی اچ اسپید رانر سلسته. اسپید رانر کلا گیمای دو بعدی و مریضه. نه نمیشناسم. نه میخوام تی جی اچ آی آر اسمشو گذاشتم. از روم برداشته یا یه چیز دیگه است؟ از تی جی اچ. چند خودشون. من ببینم از خودش برداشته چی؟ تی جی اچ ایرانی هستی دادا؟ الان این اسمش مثلا تیمورس قرچ مغلوه. آره دیگه پولدارا رو تحویل میگیرن. پس چی محمد؟ چی فکر کردی؟ ما اینجا فقط پولدار سالاری و خوشگلا و کسایی که ممشون منظورم اینه که پول زیادی دارن رو تحویل میگیریم. اینجا نورمی باشی تاسفانه استریم شما الک لشک زدن گیم پیک آخر. لشک جلو اسلاک خیلی خوبه. جلو اسلاک خوبه نه جلو 20 هم نات بده. 20 کنترل بی کی بی کنترل داره یه جوریه جلوش خوبه. امیدوارم الان ریزور میزور نزنه چون به نظرم دیگه باخت که لوزه. داداش پول داشته باشی اسم تیم تو حق نداری. یعنی شرکت میکنی تو تورنومت اسم تیم تو نمیارن هیچی هم نباید بگی، اعتراض هم نباید بکنی. به تیمت میگن دابل بی به جای بت بو. Do you think Lesh is good without IO? He can work, but I think it's not the easiest game against Beastmaster, against Roar for Lesh, and I think like only problem with game for us is early game.
if we not losing like 20k. میگه اگه ارلی گیمون 20 که عقب نیافتیم بازی رو میبریم به نظرم، چون رور جلو لش داریم و اوکی. لش بدون آیو زیاد دارم بازی میکنن جدیدن. بابا کوین کشید لنگ بردی دیگه. آره کوین همین خود لال هم بازی کنه. Never tell them you didn't mean to rhyme. It's always intentional, Jenkins. Welcome to game number 2 between Team Liquid. کپیتالیست و SVG قرار بازی رو کست کنن. Our coach and our interviewer talk about the fact that there's going to be SVG همون الوه. سال بعدی آره دقیقاً سال بعدی که تی آی بازی کرد دقیقاً سال بعدش اومد دیگه کسترش رو گذاشت کنار. خیلی باحال بود. خیلی خوشم اومد تصمیمش. آره. چه بقیه شال کن سف کن نکرد. تی آی رفت دیگه اینجوری شد دیگه اومد. بهشم گفتن حرفه‌ای دوست داری بازی کنی یا نه؟ اصلا کلش عصبی شد میگفتن. همون اول دیکی دوتایی رو چوقید. جونم کلپس گرفت. کلپس زیر بانلس. ای بابا بانلس رو بد زده پس. یا آنداینگه بانلس رو کایند آف به موقع زد خودش از پوزیشن بدی بانلس زد. آنداینگه فکر کنم ایمپیل بود آلردی. آنداینگه زیر ایمپیل بود. این دور بود. این خیلی دیگه دور بود. بانلس زد اومد را بره رونو برداره. اون از استان در اومد رونو برداشت. And that is a big problem in like the 30 to 50 minute mark if they get to this Ags on Yatoro with 3. از اینکه قهرمان آپر با یه باخت میتونه حذف شه آنفر نیست. نه آنفر نیست چون اونی که از لوئر میاد خیلی باید تیمای بیشتری رو ببره تا برسه به اونجا. بزن کلپس داداش. یه لحظه داشت یک تولیو میکرد قضیه رو. من به نظرم لیکوئید این گیم میزنه برودشون از کنترل خارج میشه به نظر. برای برود جواب زیاد ندارن نه؟ نه خب میگم با تایمینگ بیکیویش یا دوشون خیلی قویه. اگه دو سه دفعه رولکشش کنن نمیدونم. الان پاک که اونقدر دمیج نداره. It's good to hear. I think one interesting thing is that the last time these two teams matched up against each other in the Bali major, it was a 2-0 to Team Liquid. چه دنبالی کرده چیزو میرا رو. It was something that Liquid میرا ببین لاین خوبه جلوش. یاتورو رو کشتن. یاتورو رو کشتن. بولا کولدانش خیلی زیاده. سلبش هم کنسل کنن. سلبش هم کنسل کردن. وای به آبروشو بردن. آبروشو بردن آجی. اینورم که تون کاشته. اینم مرد. نه اینم زد. زامبیو زد. یه هیت میخواد. رفت بالا درخت. هکسش کرد. بزن. بعد نرما لین بروتکیز هم خیلی قویه. بروتکیز جفتشون نوک دارن. یه 120 سایون میزنه. یه ذره بره جلوتر استارکه فکر کنم اوکی باشه جلوشون. Recovery for Yatoro. That death was also expensive because he salved and tangoed into it. Yeah, there's so much regen gone on this Sark. A carry that really wants his regen for the lane has. این مانکی تا لول 3 نشه جینگوش واقعا اونقدر چیز نداره. Maybe gonna open up a window later on in that off lane for Liquid if they can continue to abuse Yatoro before he gets that ult up on Sark. این میرا تو اینترنشنال فینال یه دونه ایمپل میره زیر تاور ارلی گیم پسپلادو میده. توی تور سایت هم هست. بعد دیروز هم داشتیم بازی می‌کردیم دو دست دوباره یاتورو نه. دیروز هم دقیقاً دو دست لاین بهش دادن. یک گیمش همونطوری بود. مثلا ایمپل مستقیم میزد در دیوار. مثلا لاین پلیرها عادت دارن بزنن رو زمین یه جوری زمین. آره خوب زیر جفتشون کشید. آره کشیدم. ولی خیلی دستش فرزه. حالا بیلینک اوت ها و هکس ها خیلی the region on this here with the mangoes and the all in with the bloodstone or the blood grenade plus the tombstone is just way too damn good. And Yatoro really wishes. نه از اون لاین است که این چند تاست میتونه 3 بگیره لزوما لازم نیست 2 بگیره. کلا تکیز رو بندازه بیرون. این برود رو میندازه بیرون اسلارک. تکیزه تو ماچه واسه اسلارک. حالا الان یونیت آورد تو لاین ببینیم چیکارش میکنن با یونیت.
ولی اگه اون کیلر رو نمیدادن آره، ولی الان احساس میکنم نگاه 21 5 9 0 یه ذره بد شد بسش. دده بد شد. یاتورو فیدو داد. نه الان دیگه داره با یونیتا در میاره. لاین دیگه 3 شده، دیگه 3 نمیخواد، داره با همون یونیتا کارو در میاره. این چه خوب پرس میکنه. آره سنتور واقعا اول بازی خیلی مهمه. کلپس هم آخر مگنوس رو نکرد. این میتونه آخرین بازیشون تو تورنومت باشه. نه یه دونه دور برکت هم دارن. امیدوارم اگه به بازی آخر کشی یه مگنوس میکنه. آره حداقل مثل کیوتاکا واسه کانتنت بازی نمیکنه. نه ولی اونجا دیگه با کانتنت بازی کنه. کست فارسی نمیری واسه همون؟ نه دیگه الان کست انگلیسیه. عشق کنین. دارم براتون انگلیسی همزمان کست میکنم. همین چیزی پیدا کنم بخورم پیمان. الان میام. گوشنمه. برو بالا 20 مستره 27 تا زده ولی مانکی هم فارمشو کرده. چون لاینه نمیذاره 20 تا هرست کنم زیاد. ولی خب ولی استارکه عقب میذاره. لیشک پاکم چقدر مساوی زدن. 28 9 جلو 27 6 باحاله. من فکر می‌کردم لیشک بهتر بزنه. پایین استارک رفت تو برود. چیزش تموم شد. این سشرش تموم شد. نریمان گفتیم تک به تک استارک میزنتش ها. زدش. You have the follow-up damage to commit. Blood grenade gonna be able to slow him down. The coil and the tombstone both being used, but just a little bit of slows is all it takes for them to run down Mira despite the coil attempt. بیلر اگه بتونه نگهداری که عالی میشه. نمیذاره، مجبورش میکنه دینای کنه. برداشت. ای باکسی بعد ولش میکرد دیگه. برش میداشت با کن دو توری دیگه. Will be a shield rune into Laurel's pocket despite Boxy's attempts. Maybe Nisha not too happy about that one. And that feels really bad because you rotated your support out of lane to try and secure the power runes. Maybe you got a kill on a support for it, but Zai was left alone in that 1v1 that he lost. Yeah, that move for Boxy, it ends up feeling bad in the end. You lose your brood, you lose the rune. Now you just have to play for the wisdom rune here, which will get split. I think Team Spirit probably happy about that one. Anything that goes ویزا اونایش کی نرفت. تکیز اون ور برداشت. اینورم لاین. اکیز لاین با هم میرفتن قشنگ میشد. حتی لاین رو هوا میزنه. راستی لاین رو هوا ایمپل بزنه به تکیز نمیپره ها. چیزیشو کنسل میکنه جامپشو. At the same time, going for like a harpoon right-click build may not feel the best against Slark either. Right. I think Zai's itemization here is pretty tricky. You don't really build Crimson on this hero. That's probably the best-looking utility item in a way. Sure. It's very interesting. He might go some sort of hybrid build, like some Echo Saber into maybe the harpoon, maybe BKB into the Hex. راجب بیلد برود دارم بحث میکنم ولی فکر کنم اکو سیبر BKB خیلی لجیت و منطقی واضح باشه. فکر نکنم که چیز دیگه ای بره. راجع به چی بحث میکنم ببینیم چیکار میکنم. تورینگو که میگیرن بتونن با بچه ها راحت فارم کنن. بعدش هم دیگه اکو سیبر دیگه BKB گفت. تکیزه با بلس انقدر دور شد نتونستم من بگیرنش. این ورم یه بار دیگه یاتورو بود. هر کدوم 6 بشن بحثاک میشن. Well, Poshka will try and take away some of this hard camp stack. We see a lot of stacks around for Team Liquid. Insania stack. Zeus ult. The upper dire triangle, the dire jungle. We see the triangle also being warded up. So Team Spirit doing a good job of trying to limit that farm for both the Broodmother and the Leshrac. That's a decent camp to steal. I mean, that's level 5 for the Enchantress. Toro, he has been left alone. والان ورود 6 شده. مانکیو نگاه کن. میکه رو ببین. منتظر یه جوری بره شد دست نزد. شد دست بزنه میره دیگه. کاش
نمیشه راست میگه اسیجی هم میگه نمیشه استاکر کش 6 میکنه میره دیگه برگشت اه گلفسو ببین چجوری آوردش پایین ولی اینم نمیتونه بکشه کریای یه مقدار نمیره دنبال برودن این اچ پیش کم بشه اسلو میشه لا درختم یه دونه قطع کرد زای در دیوار برو بالا پسر افالا اینور بچه هاش هم چیزن رو هنچن ها خب بیا بازی حساس شد هر ستادن داره مساوی پیش میره بروده فعلا داستان نشده براشون اسلاکه ولی عقب سر اون یکی که داده نه دیگه تو نبودی تک به تک شدن کشتش باز هنوز هم نتورکی یه ذره عقبه تک به تک خوبه جلوی برود الان دیگه برود آخه 6 شد چیز میکنه جارو میکنه مثلا ایگنور میکنه استان تگیزم لن نشد پاکش هم میمون خب لارلادش اینجا خوبه انچنترس همیشه تایمینگ منجنیقا باید بیاد دور وسط روتیت کنه چون میان که تاور بزنن یا باید بیاد دف بده یا باید بیاد پوش بده لاینو من فکرم دوباره بیاد وسط منجنیقا فهمید کلپس هم بعد چغره لا کار نمیره سر گنگا فکرم زیر وارد اصلا اسمت زده بودن یه ذره دیگه زای ولی نتورکش میاد بالا اینجوری بهش بره اسلاکه داره چی میخره میداس که نمیخره والا یاتورو جدیدن خیلی عاشق مایداسه بعید نیست ولی به نظرم جلو این لاین اپ این یور فیس برود مادر مانکی لشک اگه بخره خیلی سوخت میده مشموم میشه فیسشون خیلی زیاده creating a situation where it's hard for Liquid to run in, and if you're Liquid just tanking these heroes up, might be the answer here. It's going to be like early Echo and Bloodstone. اون تاور بالا رو فعلا بزنن چون اینا ترید کنن پایینی که نمیتونن چیز کنن دف بدن همین فشاری که برود رو تاور پایین میذاره بعد 20 مستر رو تاور بالا بذاره دیگه وسط هم بجاش اینا جلوان تیم اسپریت مپی جلوه درسته نتورکی اونقدر جلو نیست ولی مپو جلوه با انچنترس و 20 مستر و اینا خوب پوش دادن الان فورتی هم باز گرفتن خودشون فورتی دارن آره یاتورو مایداس داره میخره جدی نکنم مایداس مهدوی کیا ها بیا داداش ای بابا خدایی مایداس مهدوی کیا باگش مایداسه بچه شدی بابا آخه جلو این لاینا امروز هم نرمان یه در بازی دیدیم الان با نای پاندا امبر اسپریت جلو مدوسا بود خرید دیفیوژال منتا بعد اینجوری بودم که داداش تو کلا 5 تا اتک میلی به مدوسا تو فایت دیفیوژال چی خریدی بعد با تفلای خریده بود این هیت نمیداد به آندای نمرد کلش هم زد ولی همه اومدن چه غیرتی نشون دادن آیتم بیلای پرو پلیرها رو واقعا درک نمی‌کنم یا یه پلنی دارن فیل میشه نمیدونم دیفیوژال منتای امبره واقعا یا مایداس الان نگاه کن چجوری دارن میان آنداین تکیس هر 5 تا هیرو فست پیس چی میخوری که کامرا نمیدی خون دل برای جامعه گیمینگ ایران میخورم به فکر پیشرفتم خون دل بیا کامرا دادم خوب شد الان همین میخواستی داداشم یه زب داره میخره سولینگ پرسر بی کی بی آره اگو سیور هم نخریدن استریت بی کی بی دقیقا اونا همینو گفتن داشت صحبت میکرد چی بزنه اینجوری بودم که اکو سیور بی کی بی خیلی بیلد واضحه چیزی نداره بزنه
بکو سیبر فکر کنم باز بعدش هم بزنه واسه هارپون مورد. برکت اسپوک بغلش واسطاده ولی نمیرن اینا رو بود که. هیچ بلید هم پاک کارشو کرده. باکسی دینای کرد ویزدامرونو. ویزدامرون یا ویزرون بود. شاید هم این ویزرون بود. نمیشه دسترسی به گیم ندارم. گفتم یه اشتباه دیدم، یه دینای دیدم، یه چیز رومی رو دینای کرد. این ویز و ویزدام هم جفتشون بنفشن شبیه همه. آره داداشم لارل پس تو ازش راضی میگی که اخیراً خوب ظاهر شد. لال آره بابا الان داره خوب بازی میکنه. لینش اوکی بود کاملا. لشک مساوی کنی با پاک خوبه دیگه. آره یه دوستا ویزدامون هم دوزید ولی میگم درفتشون انگار مشکل داره. این میز رو بچه ها میگن زیران کرد. چقدر عقبیم بچه ها، ریفرش کنی اینقدر عقب نباشین. هر کی گربه داره جاش تو بهشت آقا. کی گربه داره؟ حبیبی. بازم حبیبی داداش. حبیبی داداش از آنتالیا. داداش خانم شاکری داره بغل میکنه. 2 تا 5 تا داداش ساب گیفت داده. ببخشید چت من الان چیز میکنه میکنم اذیتتون نکنه. ببخشید الان بروده رفت رو استاک صرفا شاید دست کرد تیپی اوت کرد تا آخر بازی. فکر نمیکنم این عوض شه همچین معادله. کدوم معادله؟ که برود به رو استاک یا هر کسی دیگه. دورم زدم سراخو بده کردن لشک. واقعا زامبی ای بابا اپوکالیپس با تا کسی رو کارش نکرد داره ها. چرا ایلوستوریور رو نزد قبل فیس شیفت؟ چون مینه داشت چیز میشد، مینه داشت میترکی. آره اون موقع هم ارد نداشت. یعنی واقعا اگه تیم اسپریت تو نتیجه میگرفت آقا کنید درصد زیادی سر لارل بود چون بقیهشون هم الان لارله بهتر شده ها. خیلی بهتر شد. لارله که اسم دختر ولی خب اگه بزنن لارل از دنیا نرفته قول بچه. آقا ممنونم از داداشم حبیبی این چت. بهنام جون ممنونم بازم. تو هم همینطور ممنون برای سابت. خوش اومدین. دوباره سابا دارن زیاد میشن. این خوبم میکنه. بج سابا و ایموت جدیدا مثل که تاثیر داشته برای ساب. It's harder to contest these objectives that Liquid can ramp up at any time. I mean, this is a Leshrac, Brood, Monkey, Undying lineup. The control around those Roshan fights is insane. Habibi come to Dubai. Habibi come to Haj Cupid استریم. این یارو کی بود میگفت ریدم کله هاج کیوپی؟ هر دفعه یاد اون میافتم. منم از موقعی بهم تعریف کردی یادش میافتم. ریدم کله هاج کیوپی. چرا بابا؟ چرا بدی؟ هیچ کس میگفت چرا بدی با ما؟ چرا بدی؟ خب بذار ببینیم چه دمیج. اینو دیسپل کنه دیگه دمیج نمیده. باز خوب آیتم داره ولی ها. اکو سیبر مایداش داره آقانی من میاره. نات بده دیگه. بعد بروده چه زای باری کردم. آیتم حفظی نرفت حال کردم. من برم بچه ها یاد گرفتم میگم من برم یه رای بدم بیام. جفتی پریدن روش آجی. لاینا گرفتم ولی ایجس رو دادم زمان. اگه بتونم بپیچم به بازی خیلی خوب میشه. میارزید 2 تا تیپی پاکم که نه دیگه. ایجس دست پاکه. این چقدر ای بابا همونی که ایجس داشت در نرفت. ای شانس میتونه بره. آره بابا میره. پاک نه
This puck has not felt difficult to catch for Liquid so far. روشن گرفتم ولی فید دادن همونجا ایجیسو. آه و بعدیش اینه که کل این مدت که اینا روشن میزدن هم اونا داشتن فارم میکردن، هیرو فارم میکردن. Took them long enough to kill the Roche that it was probably a net worth positive for Liquid that they did it there. الان ورود مادر مانکی کجا؟ استاک پیس مستر الان کجا؟ خیلی قوی تر به نظر میاد ورود مانکی. رزول اکو هم خریده. Well, I mean, like I said, the alternative is Butterfly, some Nullifier. I don't even know what that build looks like. You could go Harpoon if you really feel confident going in. خیلی حال میده پلیر رو نشون میده اینجا. Especially now that you ادیکتشو تا زد بکدور شد، بنده خدا رفت تو پاچش نیشه. آنلاک. آنلاکی اونورم کلیپا کات شدن. نه. It's going to be how much Yatoro can do when he decides to join the fight off of his ags. Closing in here and another 1100 gold or so. But damn, though, is that a negative value Aegis if I've ever seen one? All it did was give the monkey damage and cost you time. They're going to get baited by the helmet dom creep. Helmet the Overlord, Team Spirit don't اسکن زدن اینا رو پیچیدن. لیکوئید اسکن داده بود. Maybe a little bit afraid of who's around from Team Liquid. But they're actually very well spread out. And a shield room for Aleshra. زای داره هکس میره یه زر. بیکیبی هکس. این هکس پدر پاپو در میاره. خیلی داره خوب آیتم میخره زای. آره خیلی به ندرت پیش نیده بودم بیک اکو سیبر کسی نخره. اکو سیبر اصلا اسکیپ شه، بیکیبی برادم یه زر پکس. داداشم زای. آقا من استاک هم نمیدونم واقعا چقدر عوض کنه. صرفا شاید نمیره اینجوری هم. تکیزشک دوتایی میزنن تورنمنتو رو. حالش نمیره که مردن طولش. نه شیلد میزن. باکسی هاجی کلکیولیتد واقعا. اوه شاردم داد به آنداینگ تومستون سیو. زیر رور داره. سه بار دست قبلی نمیداد به این سینیا. 2 بار 3 بار تورنمنتور زدن آخر خودش خرید. کلش عصبی شد. ولی خب این دفعه اولی داد به این سینیا با آنداینگش کنه. خیلی هم نداره تو هکسش. 1000 خورده ای داره. این الان 2 دقیقه دیگه هکسش هم میاد. اینه 23 و خورده ای هکس دستشه اینجوری پیش بره. علی رضا عشق منی، اون همونی بود که گفت دونیتو تازه یاد گرفتم و سابم یاد گرفته داداش. به به علیرضا سروال شوخی کرده بابا. علیرضا من دونیت کرده قبلا اگه اشتباه نکنم. خیلی اسمش آشنا. نه گفت بلد ولی این نبود، یکی دیگه بود گفت بلد نبودم. فکر کنم اون شاید اشتباه میکنه. نه اشتباه. علیرضا خود شفاف سازی کن. علیرضا داداش نبودی. بذارینم ماه چندمش حساب میزنه. ماه سومشه. نه بابا بعد توضیح هم بدیم. ماه سومش. ساو نه اینو نیست. اون نیست. اوه اتک زایو دیدی بوسه میزنه بهش. نوشته قبلی ها رو برام گیفت میکردن. اینو خودش زده. دست خوش. کلپس هم برشته از کلیپ انشنت ها این آیس شمن کوچیکه رو گرفته کولن داکته میده. این بزرگه خیلی یوستسه. داداشم میرا بیلینک. اوه چقدر خوب داره بازی میکنه. استیکی جا خالی داره. حلال واقعا حلال. جدی حلال. دیدم ته بانلس گرفت. آره بازم خوب اسپیس داد. ولی خب اگه میرفت تاجی دیگه واقعا گذاشته بود یقه‌شون. نامیرا بود واقعا میرا. صحنه نگاه.
See you later. Nice leap down. استیکی با اونورم خیلی خوب. میگم دستمستش تنده این با لاین خیلی خوب بازی میکنه. بعد سوسکه آره. یکم روز این پیلاش کار کنه. He wasn't really stopped at all. He has gone through this game completely clean, 6-0 on 3. He got some desolator charge. خب کایا سنج پاکم بیاد دیگه یه ذره بهتر میشه به نظرم از اسلامستان و اینا میتونه در بیاد هکس و اینا. ایان دیسک ولی میخواد به نظرم کایا سنج خالی جواب نمیده. پاک آها هکس بیکی بیا زد دنبال پاک. شارده اسلاک شارد زد. شارد و میداس و چیز داره میج اسلیر داره. آخ چون چقدر خوب شد اومدیم توییچ آره داره راحت. روسی عقب نیستن زیاد الان کلپس ایسی شو خرید تقریبا ولی الان بروده رو برود مانکی رو میخواد چیکار کنن تازه لش هم فوکس نکنن خودش تو فایت میچره خیلی سخت کارشون تریپل کور سنگین ایسی شو من کلپس Don't worry, boys. You're much better players. It was the draft. No, it doesn't keep the morale up for the coach. Yeah, well, that's his own problem. انچنتس داداش دیفالت دراگون لنس رو خریده عشق و حال دمیج بده. لو اسنت فورت گیم ببین چه دمیجی بده میپشکا تو بازی ها. آره ولی یه بانلس هم هانکی بخوره احساس میکنم رنگش میپره. دراگون لنس سفتم میکنه تا حدی. یه فلافی هم بگیره. It's been a quiet game from Collapse at 1-0-0, but he also hasn't died, so he hasn't fed away his space on the map or his momentum with all that priority he was given. خیلی وقت فایت نشده. من دوست دارم فایت بشه ببینم فایت رو چی کار میکنه. همش پیکاپ شد لال آخرین فایت همین چیز بود دیگه. ای گرفتش فایت شد گرفتش ولی نکنم به تومستون سیف داد. واجد تومستون میزن چقدر پر شد. نگاه کن استاکه هنوز زنده است. اچپیش نصفه ولی از شاید دست بیاد بیرون کارش تمومه. دمیج ندارن 20 کشتن ندارن. دمیج هم قد ندارن ولی ویچ پلی دمیج کشتش. اکس هم نداره. یه ثانیه دیگه پاک حواسش نباشه هکس میشه. هکس رو نتونست بزنه. بی کی بی هکس هنوز داره. بابا یکی رو بزن. برود چقدر خوب کایت کردن تیم اسپریت. چقدر خوب کایت کردن. ویچ پلیدش خورد. بعدی هم زد یا تو رو داداشم یا تو رو. ای وای بالاخره پاکو کشتن. من هم چرا دارم یه طرفه به نفع چیز میدونم ولی خب نمیدونم یه جوریه که دوستم تیم اسپریت فایتر بزنه. بریم گیم 3. آره 2 گیم واقعا کمه. بزن چه باجی نمیده. یا تورو رو ببین 5 تا میزنه با آنداینگ. چقدر خوب فایت کرد تیم اسپریت. آره 36 تا چیز گرفته اصلا شوخی نداره. بابا برود مادر تا ته فایت نتونسته بود بی کی بی اکس دوستایی بزنه که تارگت کنه. خیلی عالی بازی کردن. نه فایت قشنگ هندونه در بسته بود. نمیدونم کی من به نظرم لیکوئید میزد ولی نه. تومستون سیو واقعا توالت بود. ولی تومستون سیو میزنی دیگه افکتایی که داری کار نمیکنه مثل شیشه لشراک تومستون سیو و اینا کار نمیکنه. ولی دومه خودشو دوم کرده بود مثلا تومستون سیو میزنن روش دومه از بین میرفت. این تو انگار کار نمیکنه. نگاه واقعا چه هکسی نذاش بشه. واقعا عالی گرفتش یاتو رو. اینجا پاکر رو کشتن. آره شانس آورد که دیگه. پاک نیمور الان مانکی هم میکشتن. in the fight, realizing Yatoro was going to come back and it was going to be bad. He gets pulled into another fight that maybe they shouldn't have pursued quite as much.
Blink dagger done for the Beast Master, so some extra initiation off of what they already had. مثل که سوپر درست میگفت ما 20 که عقب نیفتیم میزنیم. فعلا که عقب نیفتادن زدن. سوپر کیه؟ سایلنت؟ سایلنت سوپر نیست این مربیشون. سایلنته؟ سایلنت فکر کنم. سایلنت. اوکی. سایلنت هم سابقه سایلنت بیت واز رایت. بن و اینو داشت. آره ایرزا اینجا توی چیزم نوشته من دیروز یاد گرفتم چجوری دونیت کنم، امروز یاد گرفتم چجوری ساب کنم. بنده نوشته هستم برام اینجا. ایول. ماد ایس ممنونم. درود بر جاج کبیر. فدات شم. پس اونی که من فکر کردم نیست. خودش سوپره؟ بکنم بچه ها کس میگن. سوپره یا بذار باستا بذار سریع ذهن من که سوپر بود. سوپر یا سایلنت؟ روشش تیم اسپریت سایلنته بابا. چت شمام هی منو به شک میندازین. سوپر دوست دارین دلیل نمیشه که اسمش سایلنته. یا همه میگن نداداش سوپره. یه دلیلی داره شاید همه اشتباه میکنیم. یه آره یه دلیل داریم واسه. داستانش خارج بازیه داداش. And the second you pop out, he can choose to disengage, you can choose to keep building the stacks. You can't necessarily rely on یاد یکی از بچهای دانشگاهمون افتادم. بذار اگه فایت نشد یه خاطره تعریف میکرد. بچه نازی آبادم بود. خیلی پسر گلی بود. راجع سوپر گلی بودن. آره تیم فایت تموم شد میگم. He has quiver and harpoon. They do have high ground ward too. His boundless strike is gonna hurt. You line that up with a hex, you might just be able to burst a puck or a support very fast. Nice. Guarding. آها با میج اسلیر داره میزنه. آره ولی نه این جالبه شادو دنسش کولدانش کمتر از شاردشه. ترجیح اولت کنه اول همیشه استاک. ببین آره اولت برای کولدان وایز بهتره همیشه اولت کنی، ولی اولت خوبیش اینه که باهات میاد. اگه بخوای فرار کنی اولتی نگهداری بهتره. ثابت واسه شاردت بهتره. یعنی واسه تارگت های ثابت شارد خیلی بهتره. MK هم چیزیشو فورس کرد. BKBشو فورس کرد یا تو رو. اجزش هم یه 2 دقیقه دیگه 1.5 دقیقه دیگه تمامه. الان وقت پوشه. تایمینگشونه میتونن یه کارایی بکنن. داره میره لیت با اجزش هم دستش جرأت نمیکنم پوکیسش کنم. پاکت رو از اونجا حتی کویور داره. می نویسه اینجا پاکت چیا داره. آره کویور داره دست خوش. یا طوری گذاشته پشت کمرش با کلپس دارن کری میکنن. آها مانکی بدون بیکیبی گرفتن تو کویل. دورم خورد فینگر مانکیو برس کرد. جویدنش اینم کرد تو توم، ولی خب میزنن تومو. فایده نداره میکشن. آره چون نگاه کن چی زد. میپشگاه پسر چقدر درفت و قشنگ خوند سایلنت. برعکس چیزی که من فکر میکردم. دقیقاً گفت ما اگه همون اول 20 که عقب نیافتیم میزنیم. واقعا باری کرد. اسلارکر رسید به تایمینگش. جوردن که بروده رو هیچ کاری نمیتونم بکنم، ولی در برعکس شد. بروده هیچ کاری نکرد اونا رو. گیری بود دقیقاً. بروده دیگه فشارشو داد، 2 تا تاور کند و اینا. الان دیگه نه بعدش. سالی جون ممنونم. سالی نیست سید علیه. سید علی حسینی. اس علی حسینی. دست خوش. رندوم تو اینستا دیدمش. خب تکیزو که راحت کشتن. تازه استکا رو نگاه داره جمع میکنه. این الان دیگه جمع داداش 42 تا استک جمع کرده. 270 تا اجیلیتی پلیره. وات فاک. این 15 ثانیه دیگه اجیسش میره، دوباره پر میشه، دوباره میزنه. خب چه جوری میزنه رو بکتور؟ و برام میدو بیارن. رفتم میدو آوردم. اومد. مطمئن شد که اچ پی ماناش چیز شه. پرش حالا میاد. 3-5 جان دیگه. 3-5 اونم با 100 تا 150 تا اجیلیتی. آره. میداسو بزن. مسیف پیداس.
یه تا تونست داره میزنه. چیزش هم کرده، هکسش کرده. آها لینکن داره. برودن بیکیبیش مجبور هدر بده تقریبا. راحت زورش رو گفتن دیگه. احسنت واقعا به این مربی. لارد کارو در آورد. خاطره رو بگو. بابا این تعریف میکرد میگفت ما یه عمو داشتیم، نمیدونم عموش جوون بوده هرچی بوده، یعنی من میومده خونه رفیق من چی میکرد مصطفی مثلا خانواده همه نوشته بودن اوپر داری اوپر. بعد مصطفی رفیقم میگفت اما الان هیچکی نفهمید چی اینجا اوپر داری اوپر، چند تا اوپر به من سوپر یادم عالی عالی طبیعش کردی همون جان. خیلی یادش بخیر، خیلی پسر فانی بود. من دوست داشتم گفت سوپز. چرا میگفت سوپز؟ سوپز باز منطقی تره. ما یه فولدر داشتیم، ما تو چیز نگه داشتیم، اسم فولدری که توش نگه داشتیم اسمش کامپیوتر بود. مثلا میگفتیم کامپیوتر داری؟ آره تو مدرسه یه فولدر سیو اسمش کامپیوتر بود دیگه، اسم فولدر میذاشتیم کامپیوتر. بعد کسی هم آخه هیچکی انقدر فولدر بورینگیه هیچکی اون فولدر رو باز نمیکنه. وسایل امامو همه مشکوک میشن باز میکنن ولی کامپیوتر کسی وا نمیکنه. خب فورس شارد اسلاگ ولی خب من میرفتم اسلاگ هم بیکیبیشو یوز کرد. مانکی بس کردن تو مستر سیو بیکیبی داره نیشه زد جفت ساپورتا رو. آره این ساپورت ها رفتن همون اول بد شد. گلفتم شاید بگیره. نه خطرناک استاکه وایستاده، شب هم از ویژن داره وایستاده اون پشت کسی بیاد میپره روش. وقتی دارم برای خانواده تورنومت 15 میلیون دلاری رو توضیح میدم آره این هست دیگه. آها اون پشتی سایلنس کرد. تعداد اومدن بالا سرشون رو داره. آره سر برود یا تو رو دیگه داداش 3-5 کاش احساسی نمیشدن. آره مربیتون سایه حدی دیگه راست گفته داشت. داره ها بانلس داشت نداره ویژن نداشت ازش شبه نمیدیدش. چقدر در آورد لشراکه. الان قشنگ شد بازی بالانس شد یه ذره. فقط 2 ترکس دادن اگه مانکی تو اولتیش هم آرمورش زیاده هم یه دورم این آنداینگه میکنتش تو خیلی قویه. این تومستونه رو دوباره باید نرفش کنم به نظر من. مثلا کسی میره توش اتکایی که توش میدی هر یه دونه 2 تا بخوره. این مثلا میتونه چیز خوبی باشه، نرف خوبی باشه. اگه کسی توش باشه به جای 16 تا 8 تا اتک بخواد یا به جای 8 تا 4 تا بخواد. چالش تو مستون داشت میکشه شب و انشی بودم داره میکشه احساسی هم کرد. فوشکا داری چی داشتم میپشکا شورت رو در آورد اصطلاحا. رنگین کمونی میزنه. قصه درس بعد لوگاریتم ریاضی 3 باشه. نمیشه. لوگاریتم هم چیز عجیبی بوده. پایه داشت و لوگاریتم بر پایه فلان و آره عدد طبیعی از اون لوگاریتم میومد دیگه ای. آره یادم نمیاد. لوگاریتم نپر داشتیم. عدد نپر با اون لوگاریتم طبیعی فکر کنم میشد 1 چی میشد لوگاریتم اون توانیه که به اون برسه میشه اون. این توانه است که بهش برسی میشه اون. آره الان ای میشد 1 الان ای میشد 1 عدد نپر الان شد. خب این زای دوباره داره میزنه.
زای دوباره برود مانده ورزشی میخواد بیت جمع کنه. فورتیشون هم ایجسو گرفتن. ایجسو گرفتن، نباید اینجوری چیز کنن و برگردن. این راحت داره با میرا چیز میزنه. میرا داداش چی فکر کردی؟ بالس استرایک با دیدی زد نه؟ آره خیلی بد بود. داره هالبرد میخره بروش. داره کار خراب میکنه اون های گراندی که داستان شدن. React appropriately. The shoe is on the other foot quite literally from last game where they were making Liquid decide. It's going to be a situation where you make Team Spirit decide where and when they want to commit. However, Yatoro, he is back on top. برای من این تو فولدر عکسام بود، انقدر عکسام تخمی بود کسی باز نمیکرد. خوبه دیگه، خوبیه تخمی بودن عکس. یه خود عزت نفس تو بیار بالا پسر جان. آره یه ذره اعتماد به نفس. رو خود کار کن. کارگاه های افزایش اعتماد به نفس هاچ کیوپید رو ثبت نام کن. اختلاف نتورک 0 تو 40 دقیقه. آها دارم میزنم. شاردش رسید به رسید به میشه. شارد بدی هم نیست اکچولی. برای فرار یا کچ خیلی خوبه. داره الان با مانکی کینگ بار داره اسلار. این با تفلای خریده مانکی. کی با ترفلای خریده. آره اسلاک نمیدونم چی داره. این چند تا SMKB داره ولی اصلا اولتی MK رو باید چیز کنن. هکسشو لینکن کرد. شیشو زد اسلاک. دنبال بروده. فینگر هم زد. بیکیبی رور باید بزنن. رور کو رور همه بیکیبی ها دارن مفت میدن. انچو گرفتن کلن. دنبال کلپس 4-5 شد. درگنش هم بزنن بسو. یه دونه اینچ دادن کلن با ایجیس. کلن بازی برگشت 50-50 شد. اختلاف نتورک شد همون 0. یه فایت گرفت لیکوئیدا. آره یه چیزی میخواد لینکن بپرونه کلپس. یه هالبردی فورسی چیزی. با کریپش هم میتونه چیز بدوزه بزنه. آره مثلا اون یارو من ریفرش کیو کرده به درد نخوره رو برداره که آیس فایر بامب میزده. آیس فایر بامب میتونه جالب باشه. اون چیزه خوبه. لایتنینگ میزنه. همه دور میزنه. کدوم میگی؟ هارپی؟ آره نه این تو اینشنت ها داشتم من گفتم. مثلا اینشنت آیس فایر بامب بدوزده. اون یه ذره طول میکشه برسه. نمیدونم سر تو کست میپرونه یا میرسه. نه برسه. اونو میشه داجش. اون پشت انگار ساب تایتل شما هرچی مینی انگار ترجمه میکنن. دست خوش. من دیگه گوشم خود به خود گوش نمیکنه خیلی اینا چی میگن، چون بعد تمرکزم به بازی باشه بیشتر واسه شما گذاشتیم دیگه که صدای گیم رو بشنویم. آها یه دونه اجیت استولن پر اسنس شیفت. آره ترنتش این بود. آره شاید صدای سود نگرفت. یه لول دیگه هم 25 میشه. ویزامونو برداشت. 25 شد. سیوریشن داره. اسنس شیفت یوریشن گرفت. ببین چون تیم فایت طولانیه به نظرم ایده خوبیه اسنس شیفت یوریشن. مثلا اگه ریفرش بخره هی بتونه تو شیشو بمونه خیلی. And maybe some straggler gets caught on the other side of the map, but not the case here. Liquid very disciplined. I mean, the thing is, the end result is this Aegis didn't even get you a single. واتسون بود اسلارکش باگ بود. رنک 1 شده بود. واتسون 6 باگ بود. آها اسلارکش آره خیلی خوب بود. چی شد اصلا؟ خوب نبود. حساب کی بود؟ محسن جون ممنونم. مرسی.
He's a problem in the fight if he gets to sit in that Wukong. He has an abyssal, he has a butterfly. آره خیلی داره مانکی، یه ذره شوخی نداره. اسلارکه ریفرش میخواد، ریفرش رو بخره اسلارکه دیگه. ببین فقط اولت مانکی رو باید داج بدن دیگه. نولیفایر هم نداره کسی تو تیمشون. الان مانکی بگیره فورس دارن اون وقت. این ور که ندارن، این ورم ندارن. نه ورم ندارن. چه لگ میشه من از این اکستنشن استفاده میکنم. I think it's a lot easier to get off a good Wukong's command if you're being gone on. It absolutely is. I mean, Liquid would prefer a situation where Zai baits the jump and survives. Be careful on those trees. زای داره با بچه‌ها اسکاوت میکنه تا اسموک هم چیز نمیبینن. زای چیزو برداشته مانکی هم باید مراقب باشه. اون درخت جلویی رو یه کلاپس قطع میکنه. خیلی سوسکه. الان یه ریفرشر شارد یا تو داره، با همین ریفرشر میتونه شروع کنه. سریع تو مسمون زد. استارک اولتی راست میگه، اصلا اوکیه. آره. کیو هکس کردن؟ کیو هکس کردن؟ این چه؟ می پشتگاه. بازی های الیمینیشن و انچه MKB داره آجی. پول زیاد وسطه واقعا نشسته. انچه آره رنده میکنه، واسه عقب بزنه رنده میکنه. باور کن فلای خرید درجا خرید MKB. آره. خیلی خوب میزنه خودش. اسلاک هم بلاتون خریده منطقه نمی‌کنم MK بشه با بلاتون میره. آها هکس با چی پرون؟ هالبرت داره. با هالبرت پرون. این چه بازی طولانی میشه تو بازی آخر. لوهر برکت. حتی این اینکه آپره ولی طولا همش میلیونه. حساسه دیگه. استرس دارن 19 استرس دارن. یه لحظه برینی تمومه، دستت به لرزه تمومه. تماشاگر رو چه عشقی که کیه اون؟ چه عشقی کرد نمیدونم. داداشم پاپیه؟ سیسه شبیه پاپیه ولی پاپی نبود. These hawks just are sitting in the trees outside of your vision. I mean, if you show for a second, Collapse is going to blink roar you, and you're getting cut down. ولی جالب میگه آری چون لشراک آقانی من بخره خیلی قوی میشه. کاش تا اسلاکو فکر نکنم به شیشه نشون رفت. 3k اچ پیه. مافوشکارو کشیدن. شردنس بهش داد. دفشرات به اسلام خورد زیرش تیپی داشت میکرد. قدرت لش جلو اسلارک. قدرت شیشه. الان لش نشدن فکر کنم تیپی کرده و رفته بوده. خودش داره نالیفایر رو میخره ها. جلو امکی هم قوی آره نالیفایر. جینگوها رو که انگل میکنن. الان خب نالیفایر رو جای چی میخواد بذارن؟ بلافتور نالیفایر داره ولی طرف BKB داشته باشه داستان میشه. خیلی قویان الان. لیکوئید مانکیه خیلی ترسناکه، باید مراقب مانکیه باشن. 25 بشه این رینگر هم میگیره. اون یکی چیه؟ جینگو مستر ریکوایر هیتس، اونم تالنت قویه ولی نمیگیره که. آره رینگو خیلی قویه مخصوصا سر هاگراندا لوگران دفاع. وان بیگ رینگ واقعا. آره میره تو تاپ 2. برنده این بازی میره تاپ 2. تقریبا فینال آپر برکت این. تقریبا که فینال آپر برکت تقریبا فیناله.
ببرین استاکه چه پر رو میره جلو، ولی خیلی سختشون چینش کنن. Running out a nullifier. Liquid saw it on the courier. That'll complete the slots for Yatoro, but put him in a position with no buyback for this Roche fight. این سطح تیم فایتشون و کوردینیشنشون دقیقا عین پاوای ما میمونه. همه هماهنگ. زنگاردن پاوای خودمون گذاشت. خیلی حساسه الان روشن و سر این روشن دیگه باید یه کاری بکنن دیگه. این اسموک رو درخت این هاک داره با اسموک اومد. الان میبینن مانکیو. وای ولی اومر رفت یه تو زد به انچ. پیچیدن. تو زد چرا به انچ بدبخت. لار داره پایین رو میزنه. لار داره پایین رو میزنه. استاک هم دنبال کرم ریختنه و نظر رو ویژن نداره. باید کنسلش کنه. ویژن داشته بوری که کنسل کن بیستر. هاکه نشون نمیداد. هاکه فقط آنداینگ رو گرفت. آنداینگ رو فقط گرفت. کایند آف آره. الان روش رو میتونه بزنه اسلاک. فکر کنم میخوان واسم دقیقه 50 شه. برای پایین دارم پوزیشن میگیرن از الان. آقانیم برای کی؟ آقانیم برای این چند خوبه. آقانیم بیس مستر استاک لاین لشو گرفتن میکشنش فکر کنم. آقانیم نداشته باشه. بیکیبی زد. جفتشون بیکیبی زدن. آقانیم پاک اتکرش کنه. جالبه اسکادی بخره. آخ میرا چه بانلسی خورد. ریفرشر برای استاک ریفرشر از روشن قبلیه ولی ریفرشر کلا برای استاک بکنم بهتره یا حتی 20 مستر. نمیدونم چرا آقانیم میخوان. آها دارم میان پورتالو. دارم میان تو پورتال. لاین با بایبک کنه با بچه فرستادن. تکیز در جا وای دونه دونه اینجوری میمیرن. رفت بیرون ابوکان. این پشکا رفت بیرون. رو خاره. پیوراشو داره میزنه. خوب تا زد. مانکی نست شد. ورود کنکل. در جا بایبک. اونم میزنه. نگاه کن این چه وای شارد مانکی. این چقدر خوب داره میزنه همه رو. داداشم میپشگاه گیگا چد واقعا میپشگاه. 74 تا عجی بهتر از پاپی نباشه این چند تساش واقعا بدتر نیست. جدی چقدر دمیج زد. 74 تا عجی داره سر تالنتشا که یه دقیقه بیشتر میمونه. آقانیمش هم دادم 20 مستر تبل بزنه. ریفرشر فکر کنم خیلی بهتر برای حتی 20 ولی خب as he is going to collect his prize here, and of course the real prize, all of those agi stacks, man. You're just gonna push the base and you're gonna have 300 extra agility to do it in. This is the dream scenario for Spirit, one by one straight into Yatoro's claws. این همه دیدم یه دیدم تو پورتال اینطوری بیان ور وایس اونور بیان تو پورت نمیان. معمولا اصلا سر همین نمیان. آره چون پورتال اونا گرفته باشن خیلی پوزیشن بعدیه. میری تو شکمشون بدون پوزیشن. میگم اشتباهی نیستش که رایج بشه واقعا. اشتباه عجیب میگن. نمی‌کردن هم اجرای روش 100% مال این ور میشد دیگه. نزد چرا تو مانکی بای بک کرد آخه. بشن آقا. مانکی بای بک کرد رسمی. الان ولی توم ندارن خیلی موقعیت خوبیه ها. الان استاک ریفرشر هم روش قبلی نگر داشته. میتونه بره 20 ثانیه خودش رو چیز کنه. نه استاک پیش بیاد ریفرشر خریده. ریفرشر خریده. آها بیکی رفت رو لشک داره استک جمع میکنه فقط. بزنه بیاد عقب. خیلی کامیت کرده با مراقب باشه نگیرنش. دارن هارپون دوباره اینترو هست کرده بدونش نمیتونن بزنن دار. هنوز ولی اینا رور دارن و الان که تومستون ندارم به نظرم باید حتما یه کاری بکنن. این چه ذره طول میکشه بیاد ولی خب بایبک میکرد. میاد قدم زنان داریم میاد.
ریفرشر استاک هم ردی شد. این خطرناکه تا توم ندارن. این یه ساعت میزنه. هنوز ریفرشر شارد داره یا تو رو؟ آره ریفرشر زد. ریفرشر خودشه ولی خب خودشه. 1 میلیارد تا الان اجریتی 4 تا میزنه به هر کی. چند تا گرفته؟ آقا بزن رو استاک ببینیم 47 تا. جویدشون. اینو پشتن دویبک. قشنگ رفت پشتیا رو چیز کرد. آره. رفت پشتیا رو زون کرد. حالا الان میاد سراغشون. تکیزو زد. جیجی رفتیم گیم 3. جیجی رو دادن. این دودا بغل دودا دست خوش. قدرت مربی واقعا چه ریدی داشت. 1-1 خود دوست داشتم دو اصلا به بازی سوم بکشه. با وجود که برای ما طولانی تر میشه ولی من دوست داشتم. به نظرم لیکوئید رو باید فشار بدن.